اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. الله تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون شکر نعمتهای خداوند سبب بقا و دوام و مزید نعمت خواهد شد. لئن شکرتم لازیدنکم. شکر نعمتت افزون کند. و همه ما مسلمان ها خواستمون این هست که خداوند ما را سلب نعمت نکند، نعمت هایی که به ما داده از ما نگیرد. شکر نعمت یعنی شایستگی، شکر نعمت یعنی لیاقت، شکر نعمت یعنی جذب نعمت و بقای نعمت و برکت نعمت. خداوند بر ما منت گذاشتن، نعمت عطا فرمودن. خداوند دوست ندارد که بندگانش از نعمتهایش استفاده نکنند، بلکه دوست دارد که بندگانش از نعمتها استفاده بکنن و خودشونو توانمند بکنن. و نعمتها را با کفران نعمت پایمال نکنن. شکر نعمت بزرگترین قدرشناسی است و بزرگترین و بالاترین درجه ادب هست. ما وظیفه داریم که مؤدبانه و محترمانه با نعمتهای خداوند برخورد کنیم و مؤدبانه ترین راه برخورد با نعمتها تشکر از خداوند هست و به کار گرفتن نعمتها جهت توانمندی جامعه اسلامی و انسانی. نعمتها قابل شمارش نیستند. آثاری که بر شکر نعمتها هم مترتب می شود اونها هم قابل شمارش نیستند. یک تشکر واقعی از یک نعمت چقدر نتایج خوب به همراه دارد. مثال میزنم، اگر ما تشکر از مال بکنیم، نعمت مال سبب ایمان می شود، مال سبب عفت می شود، مال سبب علم می شود، مال سبب وجود آمدن مربی و معلم و داعی و عالم می شود، مال سبب سلامتی می شود، مال سبب امنیت می شود، مال سبب خوشحالی و سلامتی و آزادی و استقلال و همه چیزهای خوب می شود. اگر ما توفیق برخورد صحیح با نعمتها را که همان شکر نعمتها هست پیدا بکنیم، قطعا جامعه ما رو به رشد و کمال خواهد رفت. برادرای بزرگوار و محترم و خواهرای بزرگوار و محترم، ما امشب در جلسه تشکر از خدا قرار گرفتیم. این مجلس سپاسگزاری و تشکر
و مجلس تحدث به نعمت خدا هست. و اما به نعمت ربک فحدث. ما باید درباره خوبی ها صحبت بکنیم، چون نعمت را فقط خوبی ها میدانیم. بدی ها که نعمت نیست، اون نقمت هست که نعمت ها را پایمال می کند. این خوبی ها هست که می توان نعمت قلمداد کرد و از هر نعمتی رحمت تولید می شود، برکت تولید می شود، صفا و صمیمیت تولید می شود، انس و الفت و همدلی و همفکری و یکرنگی و صفا و صمیمیت و خوبی و خوشی تولید می شود. امشب هم یکی از اون مجالسی است که همه این چیزهای خوبی که گفتم و خدا بر زبانم آورد می توانیم در هم جمع خدایی نسبت به همدیگه ابراز بداریم. به همدیگه سلام کردیم، چقدر ثواب گیرمون آمد. به همدیگه لبخند زدیم، به همدیگه احترام قائل شدیم، حرفای بد نگفتیم، اشعار بد نخوندیم، جوابهای بد ندادیم، نگاههای بد نکردیم، نیتهای بد با خودمون نیاوردیم. تو جلسه کسی نیت بد با خودش نیاورده، گرچه مراسم تو کوچه برگزار شده و شخص بنده تا اندازه معذب هستم که خیلی از دوستان و برادران ما شاید بالاخره در پشت صحنه یا دور ایستادن و نور هم کم هست و ما از دیدار چهره منورشون محروم هستیم. من عذرخواهی میکنم، ولی خداییش مجلس خدایی هست. تو اشعار بچه ها هم آشکار بود که این مجلس خدایی مبارک مبارک، اگر بیایی مبارکی مبارک. همینجا که نشسته بودم این بچه های عزیزمون میخوندن این مجلس خدایی مبارک مبارک، اگر بیایی مبارکی مبارک. وقتی مجلس خدایی باشه قطعا مبارک هست. مهم نیست که رو خاک بنشینیم، همه ما از خاکیم. این فرش هم که بالا انداختم برای ما، فکر نکنید که ما دوست داریم از شما بالاتر باشیم. همه مؤمنین مکمل یک جامعه اسلامی هستند. از مجموعه مؤمنین جامعه اسلامی به وجود میاد. باور بکنید ما دوست نداریم تنها برای ما پنکه بذارن، دوست نداریم تنها متکا پشت سر ما بگذارن. ما هم مثل شما خاکی باشیم، مثل شما راحت باشیم، ولی بعضی موقع دوستان یه کارهایی میکنن که اگر ما بگیم نه فکر میکنیم که شاید اونها رو آزرده کرده باشیم. انسان مسلمان در همه مسائل با همدیگه شریکن. دین برای همه، اسلام برای همه، قرآن برای همه، سنت برای همه، الله برای همه. الله مال یک طبقه خاصی به اسم روحانیت نیست. روحانیت هم نیاز به رحم الله و دعای خیر همین افراد عادی دارن تا خدا رحمشون بکنه. ایمان برای همه، علم برای همه، هدایت برای همه، اخلاق برای همه. ما هم مال همه شما هستیم، هیچ تبعیض هم بین برادرامون قائل نیستیم. و امشب و دیشب و امروز این دو روزی که مهمان شما هستیم، در جزیره خوب شما هستیم، آنچنان دلبستگی به شما پیدا کردیم که واقعا دل کندن دیگه خیلی سخت شده برای ما. گرچه بچه ها از اون طرف زنگ زنن کی میای، برنامه ها تمام نشده، ولی خداوند با یک محبتی بین دلهای ما پیوند داده. تو این دو روزی که در جزیره مبارک شما بودیم، به مناطق مختلف رفتیم، دیدارهای مختلف داشتیم. خیلی باید از خداوند تشکر بکنیم
که با وجود گرمای طاقت فرسا و شرجی طاقت فرسا و مشکلاتی که وجود داره، چقدر مردم ما علاقمندن، چقدر جوانای ما علاقمندن، چقدر خواهرها و برادرای ما ابراز محبت نسبت به دین خدا میکنن. دیشب مراسم درکو وقتی که تمام شد با هم برمیگشتیم با دوستان به لافت، تو ماشین با سید احمد با هم صحبت میکردیم، به من میگفت که تو نگاه چهره این مردم نکردید که آمده بودن تو این عروسی اسلامی شرکت کرده بودن، اصلا تو چهره هاشون میخوندیم که اینها همه برای توبه کردن آمدن. تو چهره هاشون همه حاکی این بود که اینها همه آمدن توبه بکنن. خصوصا بعد از زلزله اول قشم تا امروز همه سوال میکنن چه کار بکنیم که خدا این زلزله رو برداره و زمین و زیر پای ما آرام بکنه. نماز مغرب تا عشا مسجد ابوبکر صدیق در درگاهان بودیم، همین سوال دوستان کردن که چه کارهایی بکنیم که خداوند زمین و زیر پای ما آرام بکنه. احساس ناامنی میکنیم، احساسی به من دست داده که خدا از ما ناراضیه. 6 ماه الان فکر میکنیم که خدا از ما ناراضیه، نماز میخونیم، تلاوت قرآن میکنیم، فکر میکنیم که توبه کردیم، چطوری باید خدا رو راضی بکنیم تا دوباره نظرش نسبت به ما مثبت بشه، نظرش نسبت به ما اون نظری که هم خود خدا دوست داره و هم ما دوست داریم. واقعا دیگه طاقتمون به سر آمده، 6 ماه تو خونه هامون احساس امنیت نمی کنیم. متشکرم. گرما میشه با پنکه و کولر از بین برد، سرما میشه با بخاری روشن کردن از بین برد، گرسنگی میشه با غذا خوردن از بین برد، برطرف کرد. خیلی مسائل میشه برطرف کرد، دست خودمونه. فکر میکنیم میتونیم برطرف بکنیم. زلزله رو چطوری برطرف بکنیم؟ چه کسی باید زلزله رو برطرف بکنه؟ این زلزله‌ای که اینطوری اضطراب و پریشانی و ناامنی برای ما ایجاد کرده و آرامش رو از ما و خانواده و فرزندانمون گرفته. شب ساعت 12:30 چراغا خاموش کرده بودیم، خوابیدیم، بچه ها رو خواب کرده بودیم. اونایی که 5-6 تا بچه صغیر داشتن چه شده؟ درها رو قفل کردن، کلیدم کشیدن گذاشتن یه جایی، زلزله شد، برقم رفت، وحشت زده شدیم، از خواب پریدیم. یه دستمون گرفتیم، یکی از بچه هامون، دست دیگه یکی از بچه هامون. بازم 2-3 تا بچه ها رو زمین موندن. به طرف در میخوای بری، کلید کجاست؟ بر رفته. چه صحنه بوده. از خواب پریدیم. خدایا کدوم توبه تو رو راضی میکنه؟ توبه الله راضی میکنه. اما این سوالو از خودمون بکنیم، بارالها کدوم توبه تو رو راضی میکنه تا تو دوباره مالش ما باشید و ما هم عباد تو باشیم، بندگان تو باشیم. اون توبه توبه نصوح هست. توبه نصوح توبه است که 5 تا شرط داشته باشه. 1 خالصا لوجه الله باشه، توبه شهرت و ریا نباشد، توبه به خاطر مردم نباشد، توبه خالصانه بین خودت و ربت باشد. 2 ترک اون گناه بکنیم، کوتاهی کردیم، تقصیر کردیم، ترک بکنیم. 3 هر وقتی که گناه گذشته یادمون بیاد
اظهار پشیمانی و ندامت بکنیم و از خدا طلب عفو و بخشش بکنیم و پشیمان بشویم. شرط چهارم، تصمیم نهایی و قطعی بگیریم که تحت هیچ شرایطی اگر زمینه اون گناه از بیشتر فراهم بشه و مهیاتر بشه به اون گناه بر نگردیم. و شرط پنجم این که توبه قبل از وقت باشد. توبه بعد از وقت به درد نمیخورد و وقت 2 تا وقت است. سکوت رو رعایت بکنن که حواس من پرت میشه. هوا خیلی خنکه، همه چیزم هست، فقط سکوت رو رعایت بکنن. توبه قبل از وقت باشه. منظور از وقت چیه؟ 2 تا وقته، یکی وقت خاص و یکی وقت عام. وقت خاص هر انسانی اجلش هست. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر روح انسان به حلقوم انسان رسید، در توبه تو صورت اون فرد بسته شده. من مات فقط قامت قیامته. کسی که اجلش رسید قیامت اون شخص برپا شده. و وقتی روح به حنجره و حلقوم رسید، خداوند در توبه رو در صورت اون شخص میبندد. دیگه توبه کارساز نیست، دیگه توبه جواب نمیدهد، دیگه توبه نجات نمیدهد، دیگه توبه کمک نمی کند، دیگه توبه انسان رو ربانی نمی کند، دیگه توبه انسان رو به خدا نزدیک نمی کند. کاری نکنید که وقت توبه خودمون رو به تأخیر بندازیم و قبل از وقت توبه نکنیم و بعد زمانی متوجه بشیم که باید توبه بکنیم که دیگه در بسته می شود. شاعر می گوید چون توانستم ندانستم، چون که دانستم نتوانستم. اون موقع که میتونستم، جوان بودم، میتونستم توبه بکنم، امروز فردا میکردم. نه، هنوز زوده، هنوز وقت هست، هنوز حیفه که خودمون رو دل مرده بکنیم. بذار عیش و نوش دنیا بکنیم، قبل از مردن یه روزی توبه میکنیم. همینجور امروز فردا، امروز فردا، امروز فردا. یک دفعه یک صحنه پیش میاد که فرصت توبه به انسان نمیده. بعضی موقع آدم صحنه هایی تو جاده ها میبیند، اونم ایران با اون همه تصادفاتش. یکی از کشورهای پیشرفته در تصادفات و سانحه جاده‌ای هست و خیابانایی هست. ایران یکی از پرتصادف ترین کشورهای دنیاست. بعضی موقع آدم سر صحنه میرسه، 3 تا 4 تا جوان مسلمان با پراید رفتن زیر تریلی. وقتی میری که سقف و بلند بکنی که مغزشون پرس شده، خیلی متاثر میشی، ناراحت میشی، پژمرده میشی، افسرده میشی. ولی وقتی در رو باز میکنن که جسدا رو در بیارن، 4 تا قوطی آبجو هم همراهش میفته بیرون، اون صحنه چقدر دلخراشه. جسد میخوان در بیارن، قوطی آبجو، لیوان شرابی رو یه جای خوردن تو ماشینشون گذاشتن یا پره، میخوان برن تو مسیرشون، همراه اون جسد میفته تو جاده، رو زمین میفته. شیطان قسم خورده ماست. چیزی که شیطان رو ناراحت میکنه توبه جوان هست. در سن جوانی توبه جوان بزرگترین توهین و سیلی و خنجر تو پیشانی ابلیس هست. اگر جوان توبه بکنه دنیا خوش میشه، نعمتهای دنیا و برکتهای نعمتها سرازیر میشه. چون جوان توان گناه دارد. توبه پیرمرد به اندازه توبه جوانی که توان و قدرت گناه دارد و زمینه گناه دارد، زمین تا آسمان در قیمتشون تفاوت هست. گرچه خداوند همه توبه ها تا قبل از اینکه زمان توبه مسدود نشده باشه، وقت خاص نرسیده باشه، توبه پذیر است.
و ما قبل توبه را می آمرزد. التائب من الذنب کمن لا ذنب له. چرا همش صحبت توبه میکنیم؟ در نماز جمعه گیادون صحبت از توبه کردیم. بعد از زلزله 6 ماه پیش جزیره قشم و زلزله پی در پی و متواصل این جزیره احساس نیاز شدید به توبه می شود، مثل که نیاز حالی ما فقط توبه نصوح است که همه دست جمعی توبه بکنیم تا نظر خدا را نسبت به خودمون مثبت بکنیم. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. اگر اهل روستایی و قریه یا جزیره‌ای یا قومی یا ملتی 2 صفت داشته باشند، ایمان به خدا، ایمان صادق داشته باشند و تقوای خدا و ترس خدا تو همه زمینه‌های زندگیشون جریان داشته باشه. ما میگیم تقوا فقط در مسجد از خدا بترس. در مسجد آدم خوبی میشیم، روز جمعه در نماز عید آدم خوبی میشیم، در نماز 5 وقت آدم خوبی میشیم. از پله مسجد که بیرون آمدیم تمام شد دیگه، رفت. تو تجارت خانه که رفتیم به گفته یکی از دوستان میگه اگه تو بازار امروز دروغ نگی نمیتونید جنست به فروش ببرید. مال حلال میگه جمع نمیشه، باید قسم بخورید، خدا وکیلی بگید، خدا رو از بایی بیارید پایین تا بتونید 1 متر پارچه بفروشید، تا بتونید کلاه سر مردم بذارید و پولی رو جمع بکنید. اون پولا مسمومه، خون رو آلوده میکنه، نطفه رو آلوده میکنه، جنین رو آلوده میکنه، نسل بعدی رو آلوده میکنه. اونایی که سر سفره پدرشون با اون پول مینشینن و تغذیه میشن همه آلوده میشن. کاری نکنید که در توبه رو مسدود کنید. توبه زیبندی یک جوان مسلمانه، توبه زینت یک جوان مسلمانه. جوان مسلمان لوتینی، جوان مسلمان اصلا شایستش نیست که سیگار بکشه، تا چه برسه که بگیم جوان مسلمان معتاد شده. وای چقدر ما بی تفاوت شدیم، معتادی دیگه مد شده. اگه کسی تریاک نکشه، تو خیلی مناطق میگن تریاک دیگه مال دختراست. اگه کسی گفت تریاک میکشه، تریاک مال دختراست. صحبت از هروئین و حشیش و بنگه، صحبت از تزریق تفننی، تزریق حرفه‌ای. چی بود؟ جواب نمیخوام. زلزله بود. این صداها تقریبا عادی شده برامون. این صداها ما رو نمیترسونه، این که زمین به لرزه ما میترسیم. هیبت خدا داخلشه. زلزله یکی از سهمناکترین بلاهاست و عذابهای خداونده. و بعضی موقع زلزله وقتی شدت پیدا میکنه زمین دیگه طاقت تماسک نداره و باز میشه زمین. خداوند قدرت‌های عجیبی داره، هر کدومش در جای خودش مهیب هست و هیبت داره. و پشت مرد که غرش میکنه در اوج اقتدارش در دنیا و تکبر به خرج میده در مقابل خداوند، واقعا میلرزاند. هیبت خدا نمیشه با شوخی کرد، معصیت خدا نمیشه با شوخی کرد. معصیت رو به شوخی نگیرید، هر شوخی میکنید بکنید، اما با معصیت و گناه شوخی نکنید. با جهنم شوخی نکنید، با خشم خدا شوخی نکنید. خداوند رحیم و رؤوفه و رحمان و تواب و کریم و ستاره و غفار الذنوب و غافر الذنب. خداوند مهربان هست، بندگانش را دوست دارد و دوست ندارد که بندگانش را عقاب بکند. این بندگان هستند که خودشان را عقاب میکنند و خشم خدا را به جای رحم خدا برای خود و خانواده خودشون احراز میکنن. شرط 5 توبه چی بود عزیزان من و سروران من؟ توبه قبل از وقت باشد.
دو تا وقت خاص، اجل هر انسانی. چقدر مردن در آخر زمان راحت شده. امروزه خیلی راحت مردم میمیرن و چقدر توبه کردن قبل از مردن مشکل شده. برادرمون عبدالستار یک شعر زیبایی درباره توبه میخواند. در جوانی یادم آمد، در جوانی طاعت چندان نکردم ای خدا، طاعت شایسته رحمان نکردم ای خدا. در جوانی طاعت چندان نکردم ای خدا، طاعت شایسته رحمان نکردم ای خدا. در یکی دیگه از اشعارشون میخونن دلت را خانه من کن. الله میگه دلت را خانه من کن. یا باید خانه الله باشه یا باید خانه ابلیس باشد، یا باید لانی باشه که ابلیس در اونجا استراحت بکند. کاری نکنید که دلت استراحتگاه ابلیس باشد، رو تخت خواب دلت دست بذاره زیر سرش راحت، این دیگه کارش ساختم، این دیگه ملک منه، به هر طرف میخواهم میچرخانمش، اینو از خداش گرفتم و جداش کردم، در اختیار منه. کاری نکنید که ابلیس در مقابل خدا بیسته، به خدا بگه بنده تو ازت گرفتم، بندت مدیع من شد، تو چی کار هستی؟ والعیاذ بالله. هر مسلمانی که معصیت خدا میکنه، ابلیس در مقابل خدا گستاخ میشه و به خدا میگه نگاه کن چی داری، بنده تو گرفتم، اسمش هم محمده، اسمش هم علی است، اسمش هم فاطمه است. تو دوست داری که ابلیس در مقابل الله اینطوری گستاخ بشود؟ اللهی که این همه ما را دوست دارد. اما وقت دوم وقت عمومی است. وقت عمومی چه وقتیه؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمود زمانی که خورشید از مغرب طلوع بکند در توبه تو صورت همه بسته می شود. فکر می کنم وقت این رسیده که از وقتی صبح بلند میشیم نگاه آفتاب بکنیم که از کدوم طرف داره طلوع میکنه. کم کم وقتش رسیده. من این سوره رو همیشه میخوندم، نمیتونستم هضمش بکنم. 28 سال از زمانی که منو فرستادن مکتب خونه، قبل از انقلاب یا قبل از انقلاب، شاید بیشتر، نزدیک 35 ساله، 28 ساله که ما رفتیم، بالاخره 27 ساله که رفتیم مدینه و برگشتیم، 35 سال تقریبا که برای اولین بار یا بیشتر 36 سال ما را فرستادن مکتب خونه. از همین سوره های قصار آخر قرآن شروع کردیم تا رسیدیم به اذا السماء انفطرت، اذا البحار فجرت، اذا البحار سجرت. این آیات چیه؟ معنیش نمیفهمیدیم. رفتیم درس خوندیم، رفتیم دانشگاه اسلامی، بازم خوندیم، تفسیرش خوندیم، اذا البحار فجرت، اذا البحار سجرت، تفسیرش خوندیم، معنیش فهمیدیم، هضمش برای ما مشکل بود. که خداوند میگه یکی از نشانه های آخر الزمان این که دریا منفجر میشود، اذا البحار فجرت، دریا منفجر میشود. چطوری منفجر میشود؟ ما انفجار بمب دیده بودیم، انفجار دریا رو ندیده بودیم. در جای دیگه می اذا البحار سجرت، دریا به جوش می آید، یک پارچه جوش می شود، مثل آبی که روی آتش گذاشته باشند، با گرمای دمای بالا اون آبو جوش بکنن، چطوری قلقل می کند. خدایا کی می شود این آبهایی که پیش پای ماست، فاصله خانه های ما و شما تا دریا یک قدم بیشتر نیست، پا بذاریم از خانه در بیایم تو آبش خنکه. اگر این منفجر بشود، اگر این به جوش بیاید، افروخته بشود، چی می شود؟ تفسیرش هم خونده بودیم اما نمیتونستیم درست هضم بکنیم تا اینکه خداوند در جریان سونامی اقیانوس هند نشونمون داد که چطوری دریا منفجر می شود و چطوری دریا به جوش می آید.
کوههای آتشفشانی که در اون منطقه بوده، با اون زلزله قویی که زیر آب 9 رشتر زلزله میشه، زمین جابجا میشه، مواد مذاب داغ میاد چه وارد آب دریا میشود. از کوههای آتشفشانی که پلم شده بوده توسط خداوند، یک دفعه در نتیجه فعل و انفعالات زیر زمین با زلزله قوی که میشه جابجا میشه، روان میشه، فعال میشه، به دریا میریزه و دریا رو به جوش میاره و بعد با قدرتی که خدا میداند چه قدرتی است آب منفجر میکنه 30 متر 50 متر در هوا و با سرعت 800 کیلو 700 کیلو در ساعت به اندازه سرعت هواپیما این انسانهایی که کنار ساحل بودن همه رو دنبال میکنه. این فیلم سونامی رو ببینید که چطوری این انسانی که این همه ادعا داره چون موشی پا به فرار گذاشته، این انسان گردن کلفتی که در مقابل خدا ایستاده معصیتشو به رخ خدا میکشه، طرفداری از شیطان و ابلیس داره به رخ خدا میکشه. من در صف دشمن تو ایستادم، از نعمت تو هم استفاده کردم. چطوری ذلیل میشه؟ یک موج آب میاد 50,000 نفر رو بلند میکنه، کشتی 600 تونی آهن رو بلند میکنه روی یک روستا میذاره و دفنشون رو زیر روی همون کشتی قرار میده. آب رفته اما کشتی مونده، 600 تن کشتی روی یک روستا همونجا دفنشون کرده و سنگ قبر و الحدشون شده. و خیلی از جسدهایی که تو همین فیلم ها نشون میدهند آثار سوختگی، جسدهایی که نجات پیدا کردن پوستشون کبود و سیاه شده بوده، مال آب جوشی که اول اون آب جوش اونها رو سوزنده بچه پرتشون کرده به ساحل. پناه به خدا، باور بکنیم ما از 4 طرف محاصره آبیم. این جزیره از 4 طرف محاصره آبه. 26 سال پیش در دانشگاه مدینه بودم، دوستانی از جزر مالدیو در اقیانوس هند، چند تا نقطه بیشتر نیست تو اقیانوس، 350,000 نفر جمعیت اون کشوره. دوستان خوبی داشتیم از مالدیو یا مالدیف، بزرگترین جزیره مرجانی دنیا که بالاترین درآمد اون کشور از همین توریستایی است که میان برای بازدید و تماشای اون جزر مرجانی. این دوستان به من میگفتن که انگلیس به ما اطلاع داده که بعد از 20 خورده سال 25 سال جزیره شما زیر آب میره. این صحبت چند سال پیشه. بعد از 25 سال، بعد از 30 سال جزیره شما زیر آب میره، محو میشه. و ما فکر میکنیم که این ترفندهای استعماری است، چون نظرشون به این جزیره هست میخوان ما را از این جزیره خارج بکنن، خودشون تصاحب بکنن و ما را با ایجاد رعب و وحشت در جامعه ما را ضعیف و متزلزل بکنن. دیگه من از اون روز هم دیگر رو ندیدیم. اونها رفتن به کشورشون، ما هم برگشتیم به کشورمون. آب از روی این جزیره رد شده و این جزیره رو تقسیم کرده، جزیره های جدید رو درست کرده، جزیره هایی که به هم وصل بودن جدا کرده، فاصله انداخته، از نیست جزیره های جدید درست کرده، یک جزیره هایی را بلعیده با افرادش و جزیره هایی رو درست کرده. سبحان الله، قدرت خدا. کجا هستن اون دوستانی که تو دانشگاه اسلامی مدینه با هم میخوندیم؟ بحث انگلیس نبود، بحث این که پیشرفت علم به اونها نشان داده که بالاخره این مناطق در خطر، در معرض خطر تسونامی است. ژاپن در معرض، کالیفرنیا در معرض، پله ها و سکوها و سدهای بزرگ بتونی رو جلو شهرشون، ساحلشون درست کردن که مردم بتونن در این فاصله فرار بکنن. این المفر. شیخ خالد راشد در نوارش میگه که خدایا ما چه کاری کردیم که قهر تو را اینطوری به جوش آورده؟ خدایا ما چه کاری کردیم که خودمون نمیدونیم که تو اینطوری عوض شدی نسبت به ما؟ شیخ راشد میگه من در روز 20 یا 19 رفتم اونجا برای مأموریت. در اون روز 900 نفر، روز 900 نفر جسد دفن میکردیم. روز اول چی بوده؟ اذا البحار سجرت،
آب و جوش میکنه، آتش فشانها رو فعال میکنه، میریزه تو دریا رو به جوش میاره، بعد منفجر میکنه. خدا نمیتونه که اینا رو از روی سر ما رد بکنه به اون طرف؟ همین سونامی مدش آمد تا روستایی در شرق جاس، بهش میگن روستای بیاهی. 1 کیلومتر آب در خشکی پیشروی کرد. ما رفتیم اونجا یک مدرسه درست کردیم. 1 کیلومتر آب در ساحل پیشروی کرد، اما سطح آب دیگه وقتی مدش از اونجا، چون که متصل به بحر عمان بود دیگه، کشور مسقط، کشور عمان، کشور یمن، همه اعلام کردن که 5 متر ارتفاع آب دارن همراه با اون سونامی. یعنی شبش یا صبح روز بعدش که 5 متر ارتفاع آب دارن. امارات و این کشورهای خلیج فارس همه احساس وحشت کردن، آماده باش شدن. خداوند میتونه. توبه لازمه. توبه به انسان ثبات میده، توبه به انسان ایمان میده، توبه به انسان خدا میده. با ارزشترین چیزی که توبه به تو میده خدا بهت میده. حیف نیست با یک کلمه میتونی خدا رو داشته باشید. استغفرالله. باور بکنید توبه کردن یعنی همین. این که به الله بگی استغفرالله، خدایا به درگاه تو توبه کردم، الله مال تو میشه. و بعد اینکه الله مالت شد، الله وعده داده اگر کسی الله رو در زندگی مد نظر قرار بده، الله همه مخلوقات زمین و آسمانش رو در اختیارش رام میکنه، مسخرش میکنه. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. همه از بحر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. امروز چقدر مردن راحت شده. باور بکن از هر طرف احساس خطر داریم میکنیم. فاصله ما تا زلزله بم، سونامی، زلزله های دیگه، برفی که در رشت آمد و در شمال آمد، 2 متر بعد 1 متر برف چه رو سقف خانه هاشون. خدا میدونه چند نفر مردن. اخبار که واقعیت نمیگه، اخبارها که واقعیت نمیگن. سیل گلستان، اون جنگل گلستان، فکر میکنید تو بهشت قرار گرفتید. چقدر اونجا مشغول عیش بودن. در اعماق جنگل خدا میدونه چه کار میکردن، چه بساطی داشتن که این سیل میاد همه بساطشون رو جمع میکنه. آب از نیست تبدیل به سیل میشه. اصلا تعجب میکنی که این آب کجا بود؟ روی زمین که نبود، از داخل زمین در آمده یا از آسمان ریخته. سیل قلات هم از ما دور نبود. به ما خبر دادن، چون پدر من تو قلات بود، اونجا ملک داشت، زندگی داشت. خبر دادن که رودخانه کل سیل آمده، از روی پل داره آب میره، پلو بلند کرده. ما رفتیم تماشا بکنیم. رفتیم اونجا، یک مأموری بود منو قبلا میشناخت، گفت پردل برو که بابات آب برد، داخل شهر برو، آمدی رودخانه رو ببینی. گفتم داره شوخی میکنی. بالاخره به زور ما رو منصرف کرد که بریم به روستا. حالا که رفتیم که یک رودخانه ایجاد شده بین اون قسمتی که پایینن و شهر قلات، هیچ کارش نمیشه کرد. ساعت 9 شب کم کم هوا وحشتناک میشد، آسمان تاریک میشد و غرش های عجیب و آب تو کوچه های قلات کم کم چه از ساق پا به زانو و به ران و به کمر میرسید. ما سریع برگشتیم، هیچ جا حاضر نبودن هلیکوپتر بفرستن. رفتیم به سورو، قایق برداشتیم و تعدادی جوانا موتور قایق آوردیم قلات که حالا آب آمده به سینه رسیده. خیلی فضای وحشتناکی بود، خیلی مهیب بود. قایق بردیم، 2 سرویس نجات پیدا کردن. گفتم بابا بیا بریم سورو. گفت نه حالا دیگه اینجا امنه، حالا آمدیم بالا. بابا ما بریم. گفت برید. کسی نمرد، تلف نشد. ما آمدیم سورو.
گفتیم بریم تا مسیر چاهو نگاه بکنیم، از اون طرف رودخانه چه دوباره یه لبه رودخانه طرف چاهو و بلنده و سودروست. تا نزدیکای چاهو رسیدیم دیدیم که صدای پرندگان تو جنگل خیلی وحشتناک شده، اصلا پرنده ها دیوانه شده بودن تو جنگل. گفتیم همینجا توقف، این صدا خیلی صدای مهیبیه. هم پرندگان دیوانه شده بودن و هم صدای هیبت آب توی این دشت. نمیدونستیم، تاریک بود دیگه، چه خبره. از همونجا دنده عقب گرفتیم آمدیم خانه. صبح زود رفتیم یه سرکشی بکنیم که رودخانه چه پل بلند کرده بود آورده بود تو شهر. حالا دیگه کل شهر محاصره است، هیچ کارش هم نمیشه کرد. مسجد جامع قلات نیمه تمام بود، سقفش گرفته بودن، در و پنجرش نگذاشته بودن. میگفتن مردم اون شب همه پناه آوردن به خانه خدا، تو خانه هاشون احساس امنیت نمی کردن. ای که هستش میگن ملا کمالی خدا رحمتش بکنه، فوت کرده، پیرمردی بود. میگه سرم از تو پنجره مسجد بیرون کردم اینطوری به آسمان، میگه آب می آمد تو کوچه ها مثل این که اژدهای دهنش باز باشه، هیولای دهنش باز باشه. میگه اصلا آب نبود، یه چیزی دیگه بود، راهش بلد بود چطوری این دلو تو سینه ما بفشاره. بعد میگه سرم از پنجره بیرون کردم، یک نگاهی به آسمان کردم، همینجور از بالا می آمد، از پایینم معلوم نبود آب از کجا. همه شیرها باز شده بود، همه شیرهای آسمان باز شده بود. میگه سرم بیرون کردم، گفتم ای خدا، تو اون خدایی که قبلا ما تو رو میشناختیم نیستید، امروز عوض شدید. تو که رحمان بودید، تو که رحیم بودید، امروز چطوری عوض شدید؟ اینا چیه دیگه؟ خدا که عوض نمیشه، صفات خداونده. تو مرتبط به هر صفت شدی همون هست. اگر تو رحم کردی خدا رحیمه، اگر تو طاعت کردی خدا کریمه، اگر تو اعتراف به گناه کردی خدا توابه. نمیگه گناه نکن، میگه توبه بکن. گناه آدم میکنه. نمیگه اشتباه نکن، میگه معذرت خواهی بکن، تصحیح بکن. اذا عرفت فلزم، حالا که فهمیدین دوباره بگیرش. میگه سرم بیرون کردم، گفتم خدایا تو که رحمان بودی، تو که رحیم بودی، تو که صبور بودی، امروز چت شده؟ عوض شدی، امروز قهار شدی، جبار شدی، منتقم شدی. از کی میخوای انتقام بگیری؟ ما که ضعیفیم، خدا انتقام نمیگیره چون در خور من و تو نیست. وقتی تو پشت به خدا کردی، خدا را از زندگی درک کردی، عذاب دیگه همینه. انسان وقتی تو دلش و تو زندگیش خدا نداشته باشه، دیگه بوی امنیت و بوی آرامش و استقرار و اطمینان و اینا دیگه روحی و روانی نیست. ذکر خدا با خم و راست شدن نیست. ذکر خدا آرامشی که بر دل انسان می نشینه. ذکر خدا یعنی طاعت خدا در همه زمینه های زندگی. فذکرونی اذکرکم، در همه زمینه های زندگی ذکر خدا بکنید. ذکر خدا یعنی پارچه رو درست متر کردن، یعنی کیلو رو درست وزن کردن، یعنی آب رو میگو و ماهی نریختن و سطل زیرش بسته است. آب کجا میره؟ تو ماهی میکشی یا آب میکشی به مردم میدید؟ ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون. ذکر خدا یعنی تهمت نزدن به زنان پاکدامن. ذکر خدا یعنی بهتان نزدن. ذکر خدا یعنی غیبت نکردن. ذکر خدا یعنی همیشه به یاد خدا بودن و طاعت خدا کردن و معصیت خدا نکردن. ذکر خدا یعنی فقیر نوازش کردن. ذکر خدا یعنی یتیم نوازش کردن. ذکر خدا یعنی مشکل مردم رو حل کردن به خاطر خدا. ذکر خدا به مردم احترام قائل شدن، به مردم سلام کردن، جواب سلام مردم جوابشون درست دادن، دستشون گرفتن، احوال پرسشون کردن. اگر هنر و فنی بلدی کمک مردم بکنید. شما میتونید یه دستگاه فشار خون بخرید 50,000 تومان 60,000 تومان از دبی بیارن، برید تمرین بکنید. آمپول زدن، سرم وصل کردن، اینا ثوابه. باور بکنید ثوابه. در کنار کلاس مکتب خانه و قرآن کمک های اولیه به مردم یاد بدید. دختر روستایی بتونه سرم وصل بکنه، زنهای روستا محفوظ میشوند. دیگه نیاز به فلان درمانگاهی که یک
دکتر و یک نمیدونم پرستار مرد هست اونجا، چه نیازشون پیدا نشه. یه دستگاه فشار خون فشار مردم بگیرید اطمینان پیدا بکنه. کارهایی که از انسان برمیاد، پانسمان. بعضی موقع یه نفر زخمی میشه در به در تو خونه ها دنبال بتادین و بان میگردن، نیست، دنبال زخم چسب زخم میگردن. بخر بذار تو خونه. یه وقتی کسی نیاز پیدا میکنه شبی نصف شبی همین بتادین کارسازه. راه های خدمت کردن خیلی زیاده. این دستمال کلیکس آوردن، اگه دیده کسی عرق کرده بفرمایید، این ثوابه دیگه، همین ثوابه. شما تو حرم مکه نرفتید، خیلی هاتون رفتید. و جالب اینجاست الحمدلله که جوانا دارن ثبت نام میکنن. امروز عزیزی تو ماشین با هم بودیم از کوهی، دیشب با هم بودیم، میگفت که 500 نفر در روستای کوهی برای عمره ثبت نام کردن، همه تو نوبتن. 500 نفر. چقدر آدم خوشحال میشه از این 500 نفر که همه پیر نیستن. من مطمئنم که 400 نفرشون جوانن، 400 نفرشون زیر 40 سالن. از یه روستا 500 نفر ثبت نام عمره بکنه، بره خانه خدا ببینه. تو حرم مکه، تو مسجد الحرام، تو مسجد النبی نشستی، یک بنگالی فقیر ضعیف لباسش پاره پاره، یک سیاه آفریقایی پول نداره خیر بکنه، عرب نیست، تاجر نیست، از خلیج آمده، دلار همراهش باشه، ریال و درهم، که 100 درهم به فقرای حرم بده. بارها دیدم که این بنگالی آفریقایی یا یمانی یا پاکستانی مردم نشستن، چون که اگه بلند شد جاش میگیرن. لیوان دستشه از فلاکس آب زمزم 4 تا آب میکنه، میاره تو صف میچرخه. تشنه نیستی؟ قرآن داره تلاوت میکنه اون مرده، تشنه نیستی؟ ولی اگه بلند بشه قرآنش قطع بکنه میره برو آب بخوره، چه جاش میگیرن. آب بهش میده، تشکر میکنه، ثواب تلاوتش هم چه نصیبش میشه. بعضی ایستادن که رحل برای مردم بیارن، قرآن نمیخوای تلاوت بکنی من بیارم، میاره، موقع جمع کردن هم جمع میکنه میذاره، ثواب دیگه. همه که پول نیست، همه که پول ندارن ثواب جمع بکنن. و همه ثوابا اگر خدا به پول مرتبط کرده بود فقرا بدبخت میشدن. ولی فقرا 500 سال زودتر از تجار به بهشت میرن. بهشت دارالسلام و دارالمساکینه. با یتیم و حمایت از یتیم و بیوه‌زن و ارامل و ایتام و فقرا و مساکین آدم به بهشت میره. با ترحم به اینها آدم به بهشت میره. تا بگی ثواب هست، که اهل ثواب جمع کردن باشه. قرآن بلد نیستی، کلاس زبان بلدید؟ میتونی زبان انگلیسی کلاس بذارید؟ میتونی کامپیوتر کلاس بذارید؟ میتونی نقاشی کلاس بذارید؟ عزیزمون اعلام کرد درباره مواد مخدر نقاشی بنویسید، نقاشی بکشید. بهترین نقاشی عنوان بدهید، عنوان نقاشی مواد مخدر. بچه ها نقاشی بکشن جایزه بگیرن. عنوان فهمیدین؟ کلاس نقاشی میتونی بذارید، کلاس خطاطی میتونی بذارید. امشب چیه اینجا؟ عروسیه، فراموش کردم. پس نه، ما میخوایم شاد باشیم. اسمش عروسی باشه، اسمش هر چی باشه، ما میخوایم شادی واقعی بکنیم. اشکال نداره چند قطره اشک هم بریزیم، گرمان بخوریم، ولی هنگام مردن کلمه به زبانمون بیاد. غسل بزنیم، وضو بگیریم، شب جمعه یا روز جمعه شهاده بدیم، لباس سفیدم پوشیدیم، چه نفس خالی بکنیم. شادی واقعی کجاست؟ که تو عروسی شراب بخورم برقصم؟ نیاز شدید پیدا کردیم. خدایا کمکمون بکن، تو که ما را دوست دارید، کمکمون بکن تا توبه بکنیم. به هر طوری شده ما را به دین خودت بر بگردان، اگر شده با مشت لگد سیلی. خدایا ما خواهان گمراهی نیستیم، هرچند که خطا کاریم.
هرچند که خطاکاریم، لغزش داریم، ولی نمیخوام گمراه باشیم ولی دالین باشیم و مغضوب علیهم باشیم. خدایا ما میخوام از جمله کسانی باشیم که از نعمتهای تو برخوردارند. من همراه صدیقین و شهدا و صالحین باشیم. احب الصالحین ولست منهم لعل الله یرزقنی الصلاح. یظن الناس بی خیرا و انی لشر الناس ان لم تعف عنی. خدایا همه مردم نظر نیک به ما دارن، فکر میکنن ما آدم خوبی هستیم. خدایا ما را خوب بگردان و دوستان ما که چنین نظری درباره ما دارن، خدای اونها را هم خوب بگردان، اونها را هم هدایت بکن، خانوادهشون هدایت بکن، فرزندانشون هدایت بکن، زن و بچهشون هدایت بکن، همسایه هاشون هدایت بکن، دوستانشون هدایت بکن، همه را هدایت بکن. اونهایی که نظر نیک به ما دارن و فکر میکنن که ما سبب خیر برایشون میشیم، خدایا دعای این عزیزانم در حق ما قبول بفرما تا ما هدایت بشیم. ما هم تلاش میکنیم و دعا میکنیم خدایا به برکت این جلسات خدایی همه این جمع را آمرزنده بگردان، همه این جمع را بهشتی بگردان، همه این جمع را با برکت بگردان، توبه نصوح نصیبشان بگردان. به بانیان این مجلسی که سبب خیر و برکت برای این جمع شدن جزای خیر عنایت بفرما، خیر و برکت سرازیر زندگیشون بگردان. اونها چه کسانی هستند که امشب سبب خیر برای ما شدن؟ خیلی هستند در جامعه ما گستاخانه سبب شر برای جامعه ما میشوند. این هم عروسی کرده، اونها هم عروسی میکنن. این عروسی مؤمنین دعوت میکنن، گلاب سرمان میریزن، خوشبو میشویم. اون عروسی ها شراب میریزن تو جامعه و تو عروسی و معصیت خدا و خواننده های بی تقوا و بی شرم و حیا میان مسائل ناموسی مردم مطرح میکنن. مردم هم غافل، مست کردن، دارن میرقصن، غافل از عذاب خدا و یا غافل از یاد خدا در غفلت به سر میبرن. خدایا تفاوت بین این مجالس چقدر است، چه آرامشی توی این مجالس هست. واقعا در آخر زمان انسان این جمع ها را ببیند، یعنی باور بکنید که دیگه حالا وقت داریم کم میاریم که نوبت بزنیم برای جوانا. به همین منظور میگیم 10 تا و 15 تا با هم عروسی بکنن تا وقت کفاف بکنه که ما برسیم و شرمنده دوستانمون نباشیم، شرمنده کسانی که دوست دارن ما هم سهمی تو عروسیشون داشته باشیم، تو برنامه هاشون شرمنده نباشیم. امروز ما شرمنده شدیم، جناب شیخ بزرگواری کردن، حقیقتا شیخ صدیقی هم تشریف دارن، شیخ عبدالرحیم بزرگواری کردن، شیخ سید حبیب الله صدیقی تشریف دارن، دیگر علما و شخصیت ها تشریف دارن. شرط نیست که حتما ملا صحبت بکنه یا عالم دین صحبت بکنه، اساتید، معلمین، فرهنگی ها میتونن صحبت بکنن. این عزیزمون درباره اعتیاد صحبت خوبی کرد، حمایت بکنید، این نمایشگاه خیلی خوبیه. درباره اعتیاد عکس، پوستر، فیلم، سی دی است، روانشناسا، مدیران، شخصیت ها همه میان اونجا، حمایت بکنید، درس و عبرت داخلشه. همین چندی پیش داخل گچین اولیا همین نمایشگاه برگزار شد به مدت 1 هفته 10 روز. همه مسئولین بازدید کردن، صدا سیما اونجا پوشش داد. جلسه اختتامیه‌اش هم ما رفتیم، چقدر جالب بود، چقدر بازدید کننده آمده بود. نزدیک 400 نفر شاید اونجا یادداشت نوشته بودن، نظرشون نوشته بودن، همه نوشته بودن عالی، خدا خیرتون بده که این نمایشگاه گذاشتید که جوانای ما درس و عبرت بگیرن و این صحنه ها را ببینن. 2 نفر نوشته بودن، بعد یا 3 نفر از خواهرها، اونها هم از این عکس‌ها وحشت کرده بودن، نوشته بودن. بعد به خاطر اون عکسایی که خیلی تند و زننده بود، طرف رگ گردنشو تزریق میکرد، سرنگ تو رگ گردنش، معذرت میخوام، سرنگ بالای شرمگاهش، سرنگ کلوف داره تزریق میکنه تو رگی که این بغل شرمگاهشه و آلت تناسلی است. با اون وحشتش زنهایی بودن که مواد پخش میکردن، جوانهای زیادی افتاده بودن، از این عکس‌ها وحشت کرده بودن، نوشته بودن بعد. وگرنه هر 300-400 نفر همه نوشتن عالی، خوبه، اینها درس عبرت زیادی توشه. ما چه 2-3 روزه که تو جزیره هستیم، تو جلساتمون برادرایی که در دام اعتیاد افتادن همه هستن، میان ابراز محبت میکنن، آدم میبیننشون که آمدن به طرف خدا. حالا چطوری کمکشون بکنیم، چطوری دستشون بگیریم؟ دستش داره، میخوام دستش بگیریم، دستش داره میلرزه، نمیتونه دستش بده، دستی که کاغذ نمیتونه نگه بداره. نگاهت میکنه، میگه خدایا نجاتم بده توسط فلانی و فلانی، کمکم کنی.
چطوری کمکش بکنیم؟ من 2 سال با این معتادا ارتباط تنگاتنگ داشتم. نزدیک 50 نفرشون با خانواده هاشون تو خونمون می آمدن. جلسه باز و بسته داشتن. یکی از روزها چند تا مهمان داشتم، دمپایی های خوبی داشتن. از اتاق در آمدن که دمپایی هاشون نیست. در خونه ما بازه. شرمنده مهمان ها شدم. بعد از مدتی یکی از همین معتادای همسایه تو کلاس شرکت میکرد. یه روز منو گرفت برد گوشه ای، گفت شیخ میخوام یه چیزی بگم. شرمنده هستم. گفتم بگو عزیزم. گفت من 5 تا دمپایی رو از اینجا من بردم. پیش مهمانات شرمنده شدی نه؟ ولی من دزد نیستم، من مریض بودم، دوا میخواستم، پول دارو نداشتم. تریاک مثل عقربی تو بدنم بود، مثل مار افعی بود که منو مثل خوره میخورد. من یه 5000 تومان میخواستم که دوا دارو بخرم. من دزد نیستم. حالا دنبالش بشنوی. میگه اگه تو صبر کنی خدا منو سالم بکنه، پاک بشم، خوب بشم، کار میکنم. اگه پول در آوردم پول دمپایی رو بر میگردونم. دنبالش خیلی تکان دهنده است. گفت اگر که نتونستم دیگه توانمند بشم و سالم بشم حلالم میکنی. یکی دیگه دروازه‌بان تیم ملی، تیم نوجوانان یا جوانان کشور انتخاب شد. دختری رو میخواست، بهش ندادن. سر به اعتیاد و شراب و سیگار آورد، معتاد شد. دختری میخواست زن بگیره، ندادن بهش. به اون ندادن، اون معتاد شد، سل گرفت، مرد. رفتن به یک معتاد و دزد دیگه دادن. اینم می آمد تو کلاس قرآن شرکت میکرد. قبل از این که بیاد تو کلاس همیشه قرض برق خونش دستش بود. شیخ 2000 تومان نداری برقم قطع میکنن، تو دیگه چی داری که برقت قطع بکنن؟ برای دوا میخواست. بعضی موقع میدادنش، بعضی موقع دیگه از بس که میگفت مسیرم عوض میکردم یا کمی نهی بشم میکردم. خدا رحمتشون بکنه، مردن. تا اینکه من رفتم مسافرت، بعد از مدتی آمد تو کلاس قرآن. حالش خوب شده بود، رنگ و روش روشن شده بود. یه روز تو کوچه منو دید. گفت شیخ یه کاری دارم، یه چیزی لازم دارم. حالا بعد از اینکه چند جلسه تو کلاس قرآن آمده بود، گفتم تو الان جان بخوا من بهت میدم. تو که کلاس قرآن میای، حالا ترک کردی، خوب شدی، چهرت روشن شده. گفت ولی میدی بهمون چیزه که دلم میخواد بهم میدیم. شما به نظرتون چی میخواست؟ این دفعه دیگه قبض برق نداشت، پولم نداشت، بحث پول نداشت. نگاهی تو چشمم کرد، گفت التماس دعای خیر دارم. التماس دعای خیر دارم. معتادم انسان، برادر من و توست. انسان‌های دلپاکی بودن، ظریفی بودن، فریب خوردن. ما به جوانامون نپرداختیم. فکر می‌کردیم بریم مسجد و بریم خانه و بریم روی منبر و بیایم خانه و بریم مدرسه دینی و کافیه. صیغه دخترها و پسرها عقدشون بخونیم، دعوت ایمان رو بکنن. مشکل زمینی باشه، مشکل طلاقی باشه، حل کنیم کافیه. غافل از این که جوانای ما به ما نیاز دارن. اصلا به سلام کردن ما نیاز دارن. دستشون بگیریم نیاز دارن. دستشون بگیریم، خدا قوت. یادم نمیره تو یک مراسمی بودیم، جوانا می آمدن سلام میکردن، ما باشون راحت بودیم. یکی ریش پرفسوری گذاشته بودیم ساری، خیلی آمد جلو، دستش گرفتم، نمیدونم چه بهش گفتم ریش پرفسوریت بنازم. چقدر خوشحال شد، اصلا شاد شد، روحیه گرفت. گرچه ریش پرفسوری از نظر اسلام اشکال داره، ولی کم کم انشالله کاملش میکنه، اون تحریششو میذاره. ما در اسلام ریش پرفسوری نداریم، ریش کامله دیگه، از هر جا در داره میاد همونجا کامله. بالاخره اون تحریش تو حفظ کن، تیغو کامل روش نبر.
پیامبر میفرمایند اگر صلی الله علیه وسلم اگر یک تار ریشت سفید شد اون نور اونو نکن. چطوری با تیغ سنت رسول الله رو میتراشیم تو سطل زباله؟ اون هم روز جمعه میخوایم که خوشگل باشیم بریم مسجد. بعضی پیرمردای ما پدرای ما روز جمعه که میشه فکر میکنن سنت هم کچل بکنن و هم ریش، از اینجا شروع میکنن تا سرشون همه با سیویلشون، فکر میکنن روز جمعه سنته. و آیه هم که دارن خذوا زینتکم عند کل مسجد، فکر میکنن که وقتی مسجد میرن باید زینتشون بگیرن، خیلی تمیز باشن. شما میدونید که این دستمال ریش دستمال کلینیکس نیست که اینطوری بکنید، فضله هم نیست که بتراشید تو سطل زباله بندازید، سنت پیغمبره. عزیزی یادداشت داده بود که این واللیل وصف گیسوی پیامبر هست یا نیست؟ قرآن خیلی بالاتر از اینه که بیاد درباره گیسوی پیامبر صحبت بکنه. قرآن گفته و انک لعلی خلق عظیم. قرآن اخلاق پیامبره و اونهایی که تو کتابها در شب 12 در ماه مولودی یا در ماه تولد پیامبر میان وصف میکنن که کتف پیامبر اینطوری بود، رنگ پیامبر اینطوری بود، گیسوش اینطوری بود و از اخلاقش فاصله دارن، دردی رو دوا نمیکنه. حالا تو بدونید که موی پیامبر تا کجا بوده، یا بدونید که مثلا یه وقتی یکی از من سوال کرد که اولین کسی که روی زمین ختنه شد که بود؟ اولین کسی که ختنه شده کیه؟ حالا چه علمی بهت اضافه شد؟ در اسلام سوالی که عمل شرعی و مفید روی اون مترتب نشه اون سوال ممنوعه. هر سوال باید عمل مفیدی روش مترتب بشه اگر علمش بدانید، وگرنه اون سوال کردن ممنوعه در فرهنگ اسلام. اسلام نمیخواد اطلاعات عمومی بالا ببری، همه چیز بدونی. عصای درخت موسی، عصای نمیدونم حضرت موسی از چه درختی بود، سگ اصحاب کهف چه رنگی بود، درختی که حضرت بابا آدم و ماما حوا خورد چه درختی بود، اینا چه روش مترتب میشه؟ اولین کسی که نمیدونم ختنه شد کی بود؟ چیه؟ اطلاعات عمومی نمیخوایم. عمل کم بهتر از اطلاع عمومی زیاده. عمل لازم هست. در اون زمان صدر اسلام که دنیا را گرفتن، در اون فاصله با امکانات کم و وسایل ارتباطی کند، امروز ما با هواپیما داریم میریم، امروز ماهواره و اینترنت و نمیدونم فلان و بی سیم و موبایل در اختیار، میشه راحت چه تماس گرفت، ارتباط برقرار کرد. ولی چقدر برکت ضعیف شده چون در عمل سستیم. صحابه اگر احساس میکردن که ایمانشون یه ذره ضعیف شده دست هم میگرفتن، بیا 1 ساعت بنشینیم مؤمن باشیم. باور بکنیم تا احساس میکردن که ضعیف شدن 4-5 نفر با هم مینشستن یک جلسه، بیاید بنشینیم تا ایمانمون تقویت بکنیم. ما امروز اگر تلویزیون قرآن گذاشت عوضش بکن، بذار اون کانال نفهمم که بخونه تا شاد بشیم. عروسی اسلامی میگن همه عزاداریه. عروسی هم طور میکنن؟ عروسی آدم باید شاد باشه، برقص دستمال بازی بکنه، معصیت خدا بکنه، خواننده برقصه، شراب بخوره، زنها بیان میدان، لباس نازک، عطر آتکلونشون، این صدای علنگوهاشون که به هم میخوره و گردنبندهاشون نمیدونم فلان. توبه بکنیم قبل از اینکه آفتاب از مغرب طلوع بکنه. امشب عروسی 4 نفره. این 4 نفر برای ما خیلی عزیزن. دانشکده الهیات خوندن. یعنی ما الان عروسی 2 تا لیسانسی الهیات. افتخار هست برای جزیریانی است. خانماشون خانم سرکار خانم ملاحی و سرکار خانم آشوری، اون 2 تا خواهرها که همسر این 2 برادر محترممان باشن، اونها هم دوره عالی سال 3 دارن میخونن، سال اول اونها هم دوره عالی دارن میخونن. سبحان الله. 2 سال 3 سال دیگه اونها هم میشن لیسانس الهیات. 2 تا عالمه، فاضله، مدرسه، محدثه، حافظ قرآن، فقیه، هر چی که حساب بکنی. 4 تا سرمایه تو جزیره. امشب
این سعادت نصیبمون شده که در عروسی این 4 تا عزیزمون شرکت بکنیم و تبریک بگیم و دعای خیر بکنیم و سبب خوشحالیشون بشیم. ساعت دیگه 0 رسیده، ساعت 12 و من به عرایزم خاتمه میدم و از حوصله شما تشکر میکنم. خداوند به همه شما جزای خیر بده از این که گرمای دنیا به خاطر خدا و دینتون و ایمانتون و حمایت از ارزش ها تحمل کرده و اونجا نشستی عرق میریزید، آخ نمیگید. خداوند در روز قیامت شما را از گرمای شدید و زبانه های جهنم نجات بدهد و انشاءالله باد خنکی در قبرتون و در دشت محشر و در بهشت، نسیم خنک بهشتی به مشامتون برسه، سر و صورت و دلتون رو نوازش بکنه و روح و ریحان و جنت و نعیم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النيران وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. موفق و مؤید و سربلند باشید در دنیا و آخرت و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. دست همدیگر رو بگیرید، دست همدیگر رو فشار بدید، لبخند بزنید تو صورت همدیگر رو حلال بکنید از ته دلتون و یک صلوات جانانه محمدی غرا خط بفرمایید. دست هم بگیرید، همطور که بلند میشید دست هم بگیرید، حلال بکنید، یه لبخند هم بزنید.